سلام دوستان عزیز، سجاد شریفیانم. بریم جملات رایج برای علایق و بیزاری یا همون دوست داشتن و دوست نداشتن رو یاد بگیریم. I like dogs. خب هر چیز دیگه ای رو میتونید بیارید، هر اسم دیگه ای رو. I love cooking. دیگه من نمیگم توی هر قسمت که هر چیزی رو میتونید بگید، شما هر چیز دیگه ای رو بعد از این عبارت ها میتونید بیارید. I enjoy playing football. نکته اینه که بعد از enjoy حتما فعل ing داره. I adore you. I'm crazy about pizza. I'm mad about driving car. I'm keen on watching movies. I'm fond of rock music. که معنی هر کدوم هم جلو روش هست. حالا بریم عبارتایی که بیزاری یا دوست نداشتن یا دیسلایک رو نشون میده رو یاد بگیریم. I don't like him. I don't like washing dishes که طبیعتاً هر چیز دیگه رو میتونید بیارید. I dislike. I hate going to the dentist که طبیعتاً بعد از hate باید فعل ing دار باشه و هر چیز دیگه هم میتونید بیارید. I can't bear loud noise. I can't stand که این خیلی عبارت خوبیه. I can't stand these people. I can't stand this smell و هر چیز دیگه‌ای که میتونید استفاده بکنید. امیدوارم که این عبارات‌ها رو خوب یاد بگیرید، تو زبان انگلیسی استفاده بکنید. تمرین این قسمت رو حتما توی سایت انجام بدید. تو ویدیو بعدی میبینمتون. برای آموزش بیشتر سایت راستزبان.com رو از دست ندید.